بینندگان عزیز، با سلام به شما و با تشکر از اینکه بین این همه تلویزیون و برنامه‌های متفاوت تلویزیون مردم را انتخاب کردید و برنامه سربی با مردم. البته امروز این برنامه متعلق هست به دو تا نازنینی که قبلا هم مهمان برنامه‌ها بودند، خانم مهناز موسوی به اتفاق همسرشون آقای پدرام طنازی از سوئد. قبلا وقتی که برنامه داشتیم با این دوستان در مورد موضوعات ایران صحبت کردیم، باز شما دوستان گفتید که از این دوستان جوان بیشتر استفاده کنیم. حالا خوشبختانه چون کار میکنن متاسفانه وقت ندارن که مثل ما بتونن بیان صحبت کنن، ولی امیدواریم که بیشتر و بیشتر با شما عزیزان باشه. من سلام میکنم به این دوستان و خوشحالم که این فرصت پیش آمد که باز هم با هم باشیم. ازشون میخوام که خانم مهناز موسوی چون قبلا در برنامه بودن خیلی کوتاه خودشون رو معرفی کنن تا بعد درباره این موضوعاتی که در ایران اتفاق افتاده یا در شرف اتفاق هست با هم صحبت کنیم. خیلی خوش آمدید، بفرمایید، ما با شما هستیم. در چند دقیقه خودتون رو خیلی کوتاه معرفی کنید تا بعد بریم درباره این خبری که بعضیا خیلی خوشحال شدن که خانم یاسمین مقبلی در فضا هست امروز. بعضیا ایراد گرفتن که ایشون در جنگ افغانستان بوده و اینها، در اون مورد صحبت میکنیم و بعد از طرفی در رابطه با جو امنیتی. خانم موسوی بفرمایید، با شما هست. درود بر شما آقای سوری عزیز و درود سلام میکنم به همراهان همیشگی برنامه خوب مردم تیوی. همونطور که شما منو معرفی کردید، مهناز موسوی هستم، 7 سال در سوئد زندگی میکنم. جزئیات رو نمیگم چون 23 جولای که با شما برنامه داشتم همه چی رو توضیح دادم. 7 سال به همراه همسرم آقای پدرام طنازی در سوئد زندگی میکنم. شما خیلی معرفی کنیم. من پدرام طنازی هستم. اولا سلام میکنم خدمت بینندگان عزیز و تماشاگران تلویزیون مردم تیوی و سلام دوباره خدمت جناب صبحی بله، ممنونم از شما، ممنونم از شما عزیزان و خوشحالم که با هم هستید. خانم موسوی لطف کنید درباره این موضوع خانم یاسمین مقبلی فضانوردی که یه مدت هم آلمان بودن گویا، بعد از اونجا به اتفاق خانواده و اینها در آمریکا هستن و بعد به عنوان فضانورد در الان فضا هستن و خیلی ها از این بابت خوشحال شدن، جشن گرفتن، توی صفحاتشون به اصطلاح ایشون رو پروموت کردن. نظر شما چیه؟ نظر شخصی شما در این مورد چیه؟ بله، خانم یاسمین مقبلی یا همون به انگلیسی یاسمین مقبلی زاده تیرماه 1362 یا همون 24 جون 1983 در آلمان به دنیا اومدن، ولی در تحصیلاتشون رو در آمریکا به پایان رسوندن. در فوق لیسانسشون رو توی مؤسسه عالی نیروی دریایی ایالات متحده آمریکا گرفتن. همونجور که شما گفتید ایشون خلبان بودن تو جنگ افغانستان، هم پرواز داشتن و خیلی مورد انتقاد در مورد این مسئله قرار گرفتن، ولی خب اون جنگ در حقیقت از طرف نیروی آمریکایی بودن که برای آزادی مردم افغانستان بود. پس من اینو به اتفاقا تحسین میکنم که برای آزادی مردم افغانستان تو این جنگ شکرستن. ولی از اون بحث که بگذاریم، این مسئله ای که ایشون از بین 9 زنی که کاندید شده بودن برای قدم گذاشتن به ما، ایشون اولین زنی بودن که انتخاب شدن و که به عنوان اولین زنی باشن که قدم روی ما میگذارن و الان به عنوان فرمانده در 7th ماموریت اعزام فضاپیمای SpaceX به عنوان به همراه 3 فرد دیگر در ایستگاه فضای بین المللی هستند. اگر ایشون الان ایران بودن، طبیعتا نه خلبان می شدن نه الان تو فضا بودن، مثل خیلی از زنهای دیگه که یا تو زندان هستن یا توی اتفاقی که براشون افتاده تو این سالهای که رژیم جمهوری اسلامی توی ایران مردم رو سرکوب کرده، الان به خاطر چیزی که توی سرشون دارن توی فضا فرستاده شدن. ولی اگر تو ایران بودن به خاطر چیزی که روی سرشون نداشتن
احتمالا یا زندان بودن یا هزار اتفاق دیگه می افتاد. و در مورد چیزه نجوم و فضانوردی به نهایت آرزویی که میتونستن برسن این میتونست باشه که بتونن فقط برن تو دشت کبیر و لوت توی ستاره شناسی با مثلا گروه های ستاره شناسی برن اونجا استفاده کنن. متاسفانه و من آرزو میکنم که روزی بشه که این ماموریت فضایی، این سفر به فضا از داخل خاک ایران انجام بشه و اینم مستلزم نابودی و سرنگونی جمهوری اسلامی هستش و دوستی بین حکومتی که یعنی دموکراسی که تو ایران تشکیل خواهد شد با کشورهای اطراف باشه. و من این روز رو میبینم، نه خیلی زود اتفاق میفته ولی زماندار هستش. البته اونا ادعا کردن که تا حالا چند تا ماهواره فرستادن، حتی یه میمون بیچاره هم فرستادن که مثل که نابود شد، ولی یه میمون جای دیگه یکی دیگه یه رنگ دیگر آوردن، گفتن این اونه که خیلی هم باعث مسخره شده بود اینا. و همچنین هفته گذشته هند یک به اصطلاح سفینه فرستاد به یک قسمتی از کره ما و جالب این بود که اگه اشتباه نکنم اسمش رو خورشید بوده به زبان خودشون اینها. خانم موسوی میبینم که هم شما هم پدرام عزیز هر دو تیشرت هایی رو پوشیدید که اون زن زندگی آزادی رو به انگلیسی نوشته. جو امنیتی ایران با این خبرهایی که الان ما داریم میشنویم، همینجوری که از یه طرف دوستان دارن حاضر میشن برای 25 شهریور 16 سپتامبر، خب اونا هم بیکار نمیشینن، چنگ و دندان تیز میکنن. شما فکر میکنید با رسیدن سال روز درگذشته مهسا، همون خانم ژینا امینی، چه اتفاقی میفته؟ یا یه مقداری بیشتر برای ما توضیح بدید و برنامه ایرانیان در سوئد چی هست در این مورد؟ بله، در مورد تیشرت هایی که تنمون هستش، بله ما سعی میکنیم بیشتر جاهایی که میریم مخصوصا توی تجمعاتی که برنامه‌ریزی میشه تیشرت داشته باشیم. و اگه این یه باعث میشه که مردم از شما سوال کنن، بعضی مثلا برشون کنجکاوی پیش میاد که این چی اصلا چی شده. مخصوصا که برای من چند وقت پیش اتفاق افتاده بود که من داشتم میرفتم با مرکز شهر استکهلم با همین تیشرت بودم که توی قطار نشسته بودم، یک خانم هولوهاش فکر کنم 76-77 ساله گفتش که خودش گفت 76 سالمه. بعد گفتش ازم سوال کرد، جلب توجه شد، ازم سوال کرد که جریان ایران چیه، چه اتفاق افتاد. معلوم بود که اخبارم دنبال میکنه و من ازشون براش توضیح میدادم که آره اینجوری شده، اتفاقا به سال روز کشته شدن دخترمون نزدیک میشیم و برنامه ریزی داریم و اگه دوست داشتی تشریف بیار اینا. بعد یه دفعه سراسیمه یک خانومی از ته قطار به من نزدیک شد. وقتی که به من نزدیک شد گفتش که اون آقایی که میبینی هم که اشاره کرد، اون آقا از قطار داشت پیاده میشد، اون آقایی که میبینی داشت از شما فیلم برداری میکرد وقتی که داشتی صحبت میکردی، حالا باشون سوئدی هم صحبت میکردی با هم دیگه. گفتم اشکال نداره، گفت فکر کنم فهمید من دارم میام به شما بگم، از قطار پیاده شد. بهش گفتم اصلا اشکال نداره، اتفاقا هدف من در درجه اول آگاهیه، امیدوارم که این فرد اگر در از احتمال خیلی زیاد از افراد حکومت اسلام، جمهوری اسلامی که داره فیلم برداری میکنه، ولی امیدوارم که اگر حرفای منو شنید یه ذره فکر کنه، بهت امیدوارم آگاه بشه. اگر آگاه نشد همین جور که قطار رو ترک کرد، همین جور سوئد رو ترک کنه، همین جور اروپا رو ترک کنه و همین جور با دار و دستش ایران رو ترک بکنه و مردم بتونن راحت آسایش با آسایش با آرامش به زندگیشون ادامه بدن. طول میکشه، ما مملکتمون رو باید بسازیم، ولی خب مستلزم اینه که اینا رو اول بیرون کنیم، همینجور که الان از این قطار من ایشون رو بیرون کردم با این رفتارم. ولی در مورد جو امنیتی ایران باید بگم که بله، جو امنیتی بسیار زیاد شده. داریم میبینیم که خانواده های کشته شده ها و کشته شده های این انقلاب اخیر رو دارن وادار به سکوت میکنن یا زندانیشون میکنن. چند وقت پیش برادر حمیدرضا روحانی گفتش که من تو صفم تا بعد از سال روز برادرم هیچ فعالیتی ندارم. به همون روز خواهر حدیث نجفی پیغام گذاشت توی استوری، گذاشت توی اینستاگرامش که من فعالیتی ندارم. پدر محمد مهدی کرمی رو زندانی کردن، از ماهمونی ما رو هیچ خبری ندیم و خانواده رو دارن تحت فشار قرار میدن که سکوت کنن. ولی یه چیزی که قطعا سر و صدا میشه
بعد بر به خاطر همین مسئله هم که یعنی به سالگرد مهسا ما نزدیک میشیم، هیچ با توجه که برنامه ریزی کرده بودن که نرخ بنزین رو افزایش بدن، هنوز دست نگه داشتن. حالا اینکه چه سیاستی پشت این قضیه نهفته است، آیا میخوان همون روز اعلام کنن که این دوتا رو شلوغیا رو با هم دیگه ادغام بکنن، بگن مردم به خاطر افزایش نرخ بنزین هستش که بیرونن، یا اینکه میترسن که خب یعنی در یعنی فعلا جو امنیتی خیلی زیاده. ولی یه مسئله که برای من خیلی قابل توجه بود، الان تو این شرایط که داریم به سالروز مهسا نزدیک میشیم، حضور سید حسن قاضی‌زاده هاشمی وزیر بهداشت زمان روحانی توی کانادا خیلی توجه من رو جلب کرد. اگر یادتون باشه توی برنامه چند برنامه قبلی من گفته بودم که دکتر هاشمی که یک چشم‌پزشکی هستش که تو زمان روحانی وزیر بهداشت بود، از سهامداران ارشد بیمارستان کسرا و کسرا بیمارستانی که مهسا امینی تو بستری بوده، و این که حالا چرا تو این موقع سال از کشور اومده رفته کانادا، این از نظر من یعنی فرار کرده با خانوادش، بلکه فرقه، چون الان تایمی نیستش که بگیم که رفته کانادا واسه خوشگذرانی، چون هوا داره یعنی میتونه خوشگذرانی هم باشه ولی از اون گرمای تابستون گذشته. پس این میتونه یه نشانه باشه که اینا از کشور دارن یواش یواش خارج میشن که چون میترسن، احتمال میدن یه اتفاقای ممکنه بیفته و اینا دارن خارج میشن. و من امیدوار بودم که حرفای داشته باشه واسه گفتن، ولی حالا مثل این که تا 36 ماه از ورودشون به کشور کانادا جلوگیری قرار شده بشه. و این همین مسئله برای من باعث شدش که بیشتر به این فکر کنم که اینا مطمئنن که یه اتفاق خیلی بزرگ میفته، ولی من باز مردم ایران خیلی به خاطر اینکه سرکوب میشن، کشته میشن و اتفاقات بعدی براشون میفته، باز من بیشتر حرفم به مردم خارج از ایرانه. همونجور که من تو قطار آزادانه حرفم رو زدم، لباسمو تنم میکنم میرم بیرون، مردمی هم که خارج از ایران زندگی میکنن کارو بکنید. هر کس یک قدم کوچک برداره، ما رو به هدفمون که سرنگونی جمهوری اسلامی هستش نزدیکتر میکنه. و کوتاه نیاییم، باید به روش یعنی باید همه زورمون رو بزنیم که اینا رو از ایران بیرونشون بکنیم. بسیار ممنونم. البته در رابطه با بنزین یه دوستی داریم، الان اسمشون یادم نیست، ولی یه تحلیل خیلی قشنگی انجام داده بود که اینا این کار کردن که مردم کوپن‌ها و بنزین‌هایی که دارن الان استفاده کنن. حقیقت من متوجه نشدم اینجوری که ایشون توضیح میداد، ولی ازشون دعوت کردم که توی برنامه بیان توضیح بدن. اونو برای شما و پدرام عزیز میفرستم، شاید شما بتونید تحلیل ایشون رو هم حتی مورد تحلیل و تفسیر قرار بدید. و داستان این آقایی که وزیر قبلی بوده و در کانادا، گویا اسم ایشون هم مثل اون 10,000 نفر اسم دیگه‌ای که اونجا بوده، خودش هم حالا خیلی ناز میکرد، میگفت اینا دارن از این کار تبلیغ سیاسی میکنن و اینها. ولی باز جالبه که همه اینها با پولهایی که برمیدارن سر از کانادا در میارن. و من اگر بخوام برای یه نفر تو ایران $100 بفرستم برای یه چریتی، یه انجمنی، خیریه، چیزی، هم یقه منو تو آمریکا میگیرن، هم برای ایشون مشکل درست میکنن، ولی اینها میلیون ها میلیاردها دلار رو جابجا میکنن بدون هیچ مشکلی. همینه که شماها که جوانتر هستید، شما دقیقا یه نسل بعد از من هستید، شما حتی فکر کنم از دختر من و پسر من جوانتر باشید، شماها باید با مردم در تماس باشید، برنامه بذارید. میدونم مشکل کار دارید و اینها، ولی گفتای شما بیشتر اثر میکنه توی جوانها تا منی که میگن بابا اینا همون 57 هستن. کسی هم کاری نداره که آقا من 57 مأمور حکومت نظامی بودم، من اصلا چیز سیاسی نبودم، بلد نبودم. ولی اینا همین تا ببینن یکم سندت اینجوری میگن اینا 57 هستن، یعنی کسی حرف ما رو گوش نمیده، حرف شما رو بیشتر گوش میده. امیدوارم بتونیم بیشتر با شماها باشیم. ولی چون پدرام فوتبال بازی میکنه و دیدم که خیلی علاقه داره به فوتبال، ماجرای این فدراسیون فوتبال ایران و خیلی جای تأسف داره که این کشورهایی که دیکتاتور دارن از توی صنعت ماشین، از نفت، از هر چیزی که بگید اینا دخالت میکنن. خب ما تو کشور آزاد میبینیم تیم فوتبال یه نفر شخصی
داره مثل بیزینس مالیات میده، استخدام میکنه، اخراج میکنه. البته خود اونام گهگاهی صحبتهایی میشه، تخلفهای انجام میدن اینا. ولی این داستان فدراسیون فوتبال ایران چیه که اینقدر پول میدن به مربیای خارجی و اینا، بعد هر از مدتی داستانهای از توش میاد بیرون که واقعا خجالت آوره. اینا که تو همه کارها درمونده شدن، نمیتونن انجام بدن. حالا ورزش رو هم حتی جدیدن مثل که گفته بودن بازی‌ها بدون حضور به اصطلاح تماشاچی باشه. خب اگه بازی تماشاچی اونجا نباشه، درآمدش از کجا میاد؟ پس معلوم مجبورن از یه جای دیگه پول بزنن بدن به اینا تا اینا رو راضی نگه دارن. شما که یه مقداری با ورزش و فوتبال و اینا آشنا هستید، اینو برای ما باز کنید. البته به شرطی که اگه همسرت صحبت نداشته باشه، بیایم سراغ آقا پدرام تنها. من در مورد فدراسیون صحبت میکنم، بعد از دوباره اگه ناز صحبت داشتم میتونم صحبت بکنم. یه خورده خلاصه در مورد پدرام جان یکم بلندتر صحبت کن لطفا. من یه خورده کمی در مورد فساد در فدراسیون جمهوری اسلامی صحبت میکنم، که فساد در فدراسیون جمهوری اسلامی به معنای، اصلا ما باید ببینیم کلمه فساد در فدراسیون فوتبال به چه معنی. فساد در فدراسیون فوتبال جمهوری اسلامی به معنی هر گونه نقص اخلاقی، قانونی و نظامی است که در فرآیندها، تصمیم گیری‌ها و عملکرد این سازمان رخ می‌دهد. که این فساد شامل چند موارد می‌شود. یکی این که آی صاحبی رشوه دادن و دریافت رشوه که توی فدراسیون فوتبال شدیداً بسیار زیاده. یکی این که تلاش برای تاثیرگذاری بر تصمیمات. تصمیمات به این معنی است که دخالت میکنن توی تمام تیم ها و دخالت میکنن توی حتی انتخاب بازیکنان تیم ملی. و یکی این که سوء استفاده از منابع مالی، حتی اسپانسران الان محدود کردن که حتی اسپانسران با از یه سری فیلترها رد بشن که آیا این اسپانسری که میخواد بیاد اسپانسر این تیم بشه، آیا این از خارج ساپورت میشه یا اینکه نه فقط این اسپانسر و مصرف داخلی داره و منبعش فقط در داخل ایران است. که حتی واسه وار میخواستن بیارن توی ایران که فدراسیون فوتبال اومد با یه شرکت بلژیکی اومد قرارداد ببنده و این گفته این شرکت بلژیکیه سهامدارش یه چند نفر دیگه هستن که اون چند نفر مثلا از لحاظ ما قانونی نیستن و یکی دو تاشون اسرائیلی هستن و از این حرفا. خب یکی این و یکی هم این که توزیع غیرمنصفانه حق برخورد، یعنی در صورت که حق برخورد با نقض قوانین فدراسیون به صورت غیرمنصفانه و تبعیض‌آمیز توزیع میشه. یعنی میتوان از درباره وجود فساد در فدراسیون که شامل تصمیمات نادرست داوران، تفاوت نامنصفانه در تحقیق و تمیز و تماشاگران مشغول حقوق و مزایای ناعادلانه است. که این فرایند فدراسیون فساد میتونه تاثیرات منفی روی فدراسیون فوتبال همچنین و تاثیر بر روند رشد و توسعه فوتبال در کشورمون داشته باشه. و برای ما برای اینکه مثلا باید مقابله کنیم، البته که ما که اینجا هستیم، ولی در واقع اگه برای مقابله با فساد در فدراسیون اگه بخوان کار انجام بدن، باید اصلاح سیستم های مدیریتی که ما متاسفانه همچنین توی فدراسیون فوتبال نداریم، تصمیم گیری ها که از بالا دست تصمیم گیری میشه. و یکی این که و به نظر من بعد یه چیز دیگه هم که هست، یکم رشوه دادن و دریافت رشوه که واقعا بیداد میکنه توی ایران. من حتی مدیر عامل باشگاه پرسپولیس اومد صحبت کرد که حتی ما از درآمدی که حق تماشاگر داشتیم که واسه سال قبل مجموعی که به دست آوردیم نزدیک 70% از پولهایی که قرار بود فدراسیون به ما پرداخت کنه هنوز به ما پرداخت نکنه. یعنی شما این چیزی که حق باشگاه پرسپولیس و حتی استقلال بوده
شما تا از سال قبل هنوز نصفی از این مبلغ درآمد هنوز به حسابشون واریز نشد. و دومیش اینی که خب یه سری وضعیت هایی گذاشتن که واسه اینا که مثلا نه شما که از بازیکنان داخلی استفاده کنید و چه بعد از بازیکنان خارجی، ولی این چیز توی فدراسیون فوتبال یه چیز بیخودی که شما حسابش بکنید. کل دنیا دارن از تمام کشورهای دنیا دارن بازیکن میگیرن، همین الانش عربستان سعودی، کشور امارات متحده عربی، اینا اومدن از بازیکنان استفاده میکنن که از مثلا کشور امارات متحده عربی تمام بازیکنان خارجیش بیشتر از کشور آفریقایی هستن، کشور مصر و اینا هستن. و کشور عربستان سعودی هم که الان شما اخبارش دنبال میکنید خیلی از بهترین بازیکنان اروپا هستن که دارن پول خوب هم بهشون میدن. آقا پدرام اگر نگاه کنیم مثلا تیم فرانسه هم شما نگاه میکنی اصلا یه دونه فرانسوی نیست، همه آفریقایی و اینا هستن، اون جای خودش رو داره. ولی این که دولت به اصطلاح دخالت میکنه، این چرا تو ایران عوض نمیشه سیستم؟ چرا این شخصی نمیشه وقتی که اینا همه چی رو دارن میفروشن و میگن میخواین پرایوت سازی کنیم، شخصی کنیم اینا رو، شرکت ها رو میفروشن، نمیدونم اون شرکت مثلا قند هفت تپه خوزستان و اینا، چرا فوتبال میشه؟ به دلیل اینکه فوتبال بیشتر با جوان ها سر کار داره، اینا اصرار دارن که توش دخالت داشته باشن؟ نه، مسئله فقط جوان ها نیست، مسئله این که سیاست توی همه چی دخالت داره. توی ایران سیاست دخالت میکنه، الان شما سابقه فقط فوتبال نیست، الان حتی والیبال هم هست، حتی دو میدانی هم هست، حتی شنا هست، حتی بسکتبال هست، اینا تو همه چی دارن دخالت میکنن، فقط این نیست که فقط فوتبال باشه. و حتی الان شما نگاه کن، حتی سینما، حتی بازیگر و سینما، الان مثلا سریال ایرانی ساختن توی ایران داره پخش میشه که مثلا بازیگر رو کردن دارن بازیگر هستن و دارن پول میگرن، حتی دارن قوه قضاییه داره برخورد میکنه با تهیه کنندگان فیلم که چه شما از چه منبع مالی دارید استفاده میکنید. مثلا به فلان بازیکن سینما شما دارید مثلا 3 میلیارد تومان پول میدید، اسپانسرتون کیه، این پولا از کجا داره میاد؟ و حتی یه تهیه کننده سینما اومده گفته که من هیچ بدهی به بانک ندارم که بخوام مثلا بخوام جوابگو باشم. ما گفتن نه، شما بدهی ندارید، ولی ما باید بدونیم که این منبع مالی شما از کجاست. حالا اینا توی همه چی دخالت دارن، فقط توی فوتبال هم نیست. متاسفانه کشور ما روز به روز داره به جای که روند سعودی طی بکنه، داره روند سعودی داره به سمت سراشیبی، حتی رفتیم ولی خب دیگه خود دیگه مانده که دیگه کشور ما نابود بشه و هیچی هم ازش نمونده. شما الان فقط فوتبال و ورزش هم بگذاریم کنار، الان همین جاده سازی ها رو شروع دیگاه کنیم، این جاده ها اصلا اتوبان می سازن، چراغ نداره، لامپ نداره، چه میدونم هیچ چیز ایمنی اصلا تو جاده ها نیست، تو خیابان ها نیست. و میگم که اینا خب دیگه متاسفانه دیگه کشورمون داره اینجوری به قول معروف به تحترا میره. خب پدرام جون، یه امیدی هست، این سالگرد درگذشت خانم مهسا امینی، شما چی فکر میکنی؟ نظرت در این مورد چیه؟ چون میبینیم که فراخوان‌های زیادی داده شده، ولی متاسفانه باید پشت نظر ما این باشه که این دوستان نتونستن بعد از اینکه شورای تشکیل شد و با هم بودن و اینها، خود اینها جدا شدن، یه مقداری از این طرف هم باعث ناامیدی مردم شده. شما چی فکر میکنین خودتون شخصا به عنوان یه ایرانی که در سوئد داری زندگی میکنی، چه امیدی داری برای این 25 شهریور و چه برنامه هایی دارن در سوئد؟ بله، اولا 25 شهریور که در واقع الان از دوباره وحشت رژیم جمهوری اسلامی بحشه از تکران مردم هست که از جانب دیکتاتورشون به ایران بخاطی که ما در نشانه این در واقع
دواستانه قتل عمد حکومتی مهسا امینی که هستیم، حاکمیت بعد ایران، حاکمیت اسلامی، میتونی که وحشت مرگ از تکرار دگرگونی بزرگ اجتماعی در صحنه سیاسی ایرانه. و اینکه در شهر و سال گذشته قتل عمدن ژینا امینی که در واقع توسط گشت ارشاد انجام شد، اینی که خشم مردم انقلابیان در ابعاد گسترده و جنبش عظیم به پاخواسته مردم در بخش‌های مختلف کشور به وجود پیوست. و یکی اینکه سالگرد قتل عمدی حکومتی مهسا امینی یک فرصت تازه هست واسه جنبش زن زندگی آزادی، که این جنبش تصویر و چهره تازه از مردم ایران و خصوصا زنان ارائه خواهد داد. و ما جنبشی که حکومت اسلامی در وحشت سقوط فرو برد با شعار جمهوری اسلامی نمیخوان و امسال سال خون سید علی سرنگونه و صدها شعار برانگاری به نمایش گذاشتن مردم و به خصوص مردم ایران، که واقعا باید جای تشکر داره از مردم ایران که به طور 6 ماه توی خیابونا اومدن و تظاهرات کردن. و خب ما دیدیم که دیگه حکومت هم نزدیک به 1500 نفر آدم کشت و شما ببینید چقدر جوانان مردم چشمشون از دست دادن و نزدیک به 20,000 نفر توی زندان افتادن. و به نظر من در آستانه سالگرد مهسا امینی، اولا این جنبش زنده است و به نظر من به خاطر فشار مالی که بر سر مردم بودن و خانواده های داغدار که من جوانهاشون از دست دادن و خیلی از مردمی که نقض عضو شدن، من فکر کنم این جریان بهتر از پارسال خواهد شد و توی سراسر اروپا و آمریکا و کانادا فکر میکنم که ما توی این مدت تظاهرات گسترده‌ای باید داشته باشیم، که البته توی سوئد که چندین مرحله تظاهرات گذاشتن و چند تا بیانیه دادن و از دوباره هم چند تا بیانیه جدید دادن که در استکهلم سوئد و شهر یوتوگوری و فکر کنم بالبان هست و یه سه تظاهرات دیگه هم قرار انجام بشه. بسیار ممنونم از شما. من امروز این وبسایت شما یا بلاگ اسپات شما نگاه میکردم، یه مقدار در این مورد توضیح بده، چون دیدم اینجا هم فعال هستی، بیننده ها یا بازدید کننده ها چند تا هستن. چون یه جمله جالب شما نوشتید این وبلاگ را تا روز سقوط رژیم اسلامی به روز خواهم کرد. توی پرانتزی هم نوشتید زن زندگی آزادی و عاشق با آزادی میهن و آواره به دست تقدیر و امیدوار بله به آینده روشن. این چیه داستان این وبسایت یا بلاگ شما پدرام طنازی؟ اگه دوستان فکر کنم حتی در گوگل اسم شما رو بنویسن این صفحه ظاهر میشه. و از شما و همسرتون خواهش میکنم این رو در فیسبوکتون اون لینکش رو هم بذارید. من وقتی که این برنامه رو آرشیو میکنم، بایگانی میکنم، اون لینک شما رو هم اونجا خواهم گذاشت که هست www.pedramtanazi.blogspot.com. یه مقدار توضیح بدید درباره این وبسایت یا بلاگ شما. بله، من این وبلاگ که من درست کردم نزدیک فکر میکنم حدود 14 سال هست که این بهتری من دارم و نزدیک به این چیزی که من تا امروز نگاه کردم نزدیک به 250,000 رو بازدید کننده داشته فردا. و این وبلاگی هم هست که حتی اگه شما نگاه کنید تمام کشور بازدید کننده تمام کشورها میزنه که میخوان از چه کشوری اومدن بازدید کردن. و من فکر میکنم از اونجایی که من نگاه کردم از کشور آمریکا،
کانادا و کل اروپا و ایران و حتی از پاکستان، از افغانستان، استرالیا و نیوزلند. یعنی شما از این بر قاره تا اون باده اون طرف قاره که من چیز کردم، نگاه کردم، بازه کنم به شما، از خود ایران نزدیک به نگاه کردم یه چیز قراره 7000 نفر از ایران بازه کنم. و این وبلاگیه که در واقع هم بطن اخبار هست، هم تحلیل های خودم هست و از اون طرف هم و الان هم که خانم هم مهناز روی این وبلاگ کار میکنه. بعد زمان که من وقت داشته باشم من انجام میدم، زمان که خانم هم وقت داشته باشه خانم هم این وبلاگ انجام میده. و این وبلاگ شامل اخبار هست، تحلیل خودمون هست، تحلیل خودم هست، تحلیل خانم هم هست و یه سری اخبار هست. و فقط این که میخوام این وبلاگ همینجور ادامه داشته باشه تا زمان سرنگونی جمهوری اسلامی. بسیار ممنونم از شما. از دوستان خواهش میکنم که یه سر به وبلاگ شما بزنن و اگر سوالی هم دارن میتونن با شما تماس بگیرن، ازتون بپرسن. در اینجا باز از همسرتون خواهش میکنم اگر صحبتی دارن بفرمایید. و همین که گفتید این روزا همسر شما بیشتر کمک میکنه، من مطمئنم که وقتی مشارکت خانم ها باشه کارا بهتر انجام میشه. مهناز خانم شما اگه صحبتی دارید بفرمایید تا امیدوار باشیم دوستان هم تماس بگیرن. این ویدیو رو هم اونجا بذاریم توی همین بلاگ و دوستان اونجا هم بتونن با شما در تماس بشن، صحبت کنن، سوالی اگه دارن، نظری اگه دارن و احیانا اگر میخوان با شما فعالیتی داشته باشن، کمک کنن و اینها، از اون طریق با شما تماس بگیرن. بفرمایید شما. بله، من یه موضوع دیگه که میخواستم بگم این هستش که ما اخیراً اخباری از ایران شنیدیم در مورد کار کردن زنها. و یه چیزی که من خواستم حتما مطرح کنم این که دارن به این نوعی زنها رو محدودتر میکنن تو کار کردن. اگر با یه خورده کاری های خیلی کوچیک، مثلا یک شغلی که تو ایران اکثرا زنها انجام میدن مثل منشی دفتر پزشکا، منشی اکثر شغل منشیگری، شغلی که خانم ها انجام میدن تو ایران، الان اعلام کردن که از منشیه که جنسش از جنس خودتون نیست استفاده نکنید. یعنی اگه شما پزشک زنان هستید منشیتون زن باشه، که اصلا کلا طبیعتاً تو ایران شکلیه. ولی خب خیلی از زنان تو ایران هستن که منشی دندانپزشکی، پزشک مرد هستن و الان دارن میگن که دیگه منشی نداشته باشه. این یکی از شغلی که خانم ها دارن توش میبندن روشون رو، که میگن کار نکنید. حالا یه خانمی که از این طریق خرج زندگی میداده این درآمد بسته بشه. از اون برم رشته مثل ناخونکاری، کاشت موجه، که کاری هستش که توی ایران اکثرا زنها انجام میدن، دارن از شاخه فنی حرفه‌ای میبندنش. یعنی وقتی ببندن، یعنی طرف نمیتونه اصلا دیپلمش رو بگیره، وقتی دیپلم هم نداشته باشه نمیتونه واسه خودش یه شرکت ثبت بکنه و نمیتونه بشه درست از این کار استفاده کنه، به شکلی زیرزمینی باید از این کار استفاده یعنی کنه. یعنی دارن راه طالبان رو میرن که تو افغانستان. دقیقاً من اتفاقا به یه شخصی که اتفاقا هم محجبه هم بودش گفتم که این به این روش که دارن میرن چرا دهنین انتهاش میرسه به مرحله که دیگه زنان مدرسه نرن، دانشگاه نرن، دیگه تمام. که اون طرف با اینکه خودش یه آدم محجبه بودش و توی هلند زندگی میکنه، تو هلند هم حجابشو داره و خیلی هم معتقده و اینش که خیلی بیجا کردن و این مرحله اینو برنجلو. ما فردا میریم آخونداشون رو از چیه چراق برم مثل قدیم آویزون میکنیم. گفتم که اتفاقا به اون مرحله هم رسیده میشه، ولی ما باید جلوشو بگیریم تا به اون مرحله رسیده نشه. یعنی ما باید جلوی این مسئله رو بگیریم که چون باید تا تازه بسته بشه. بعد اگه این بره جلو بشه که خیلی الان هم یعنی خانم ما هیچ کار نکنید، فقط ازدواج کنید، بچه داری کنید، بچه بزرگ کنید، بچه هاتون هم به دست ما بفرستیمشون، تو جمع بفرستیمشون جدا آشوبگرا بشن. و اینکه شما یا اینکه بیاید بسه برای ما کار بکنید، گشت ارشاد بشید و این حرف رو، یعنی دارن کلا زنها رو از صحنه جامعه حذفش میکنن. در مورد این کارهایی هم که واقعا این کاری بود که
مثلا 90% از زنهای جامعه ما بودن. متاسفانه ما باید قبل از اینکه وضعیت خرابتر بیمشه جلوش رو بگیریم. امیدوارم که این اتفاق بیفته. بله بسیار ممنونم. همین بودی میخواستم بگم بهتون. بله آقای صحبیله توی چیز سانی تایمز یه اخبار نوشته بود که یک سال پس از قتل حکومتی مهسا امینی چی چیزی برای زنان ایران تغییر کرده است. اینی که من داشتم میخوندم نوشته بود که از هر پنج زن در ایران یک نفر حجاب اجباری نداره. یعنی 20% حجاباش. من شنیدم میبینم که حتی اونایی که حجاب دارن اونها هم ناراحتن. الان میگن که وقتی حجاب اجباری باشه یعنی اونها هم شاکی میشن. حالا ببینیم چی میشه. و فیلمای از ایران میاد که اصلا تیترش نوشته اینجا اروپا نیست، اینجا ایرانه. یعنی یه نفرم گفت وقتی الان 9 ماه 10 ماه 11 ماه این خانوما این آزادی رو داشتن دیگه الان کسی. اتفاقا شما اون عکسی که گذاشتید خیلی جالبه، روی همین بلاگتون هست، من یه بار دیگه نشون بدم. بله که بهت میگم برگرد سر جات، اون قفسی که باز شده و اینها دیگه مشکله که اینها رو دوباره برگردونن. حالا باز صبر کنیم ببینیم اینها یکی دوتا حیله بلد نیستن و این دفعه چه کار میکنن. به قول همسرتون یا مسئله بنزین یا مسائل دیگر رو عنوان میکنن. و متاسفانه دیدیم برخلاف همه اون چیزایی که ما فکر میکردیم که دولت‌های خارجی از کشورهای اروپایی گرفته تا آمریکا ممکنه به خاطر هیومن رایت یا به اصطلاح آزادی و حقوق انسان‌ها و اینها یک کمی چیز کنن، دیدیم وقتی به پول و قیمت نفت و اینا میرسه اصلا عملا خیلی آشکارا اینا با آخونده هستن و دیگه هیچ تعارفی هم ندارن. دیدیم که حتی دولت آمریکا دیدارهای مخفیانه‌ای دارن، معاملاتی انجام میدن و فقط باید مردم به فکر خودشون باشن. اگر کسی هست که میدونه و میتونه چگونه رهبری کنه اونا بیان جلو. یه چیز بدی که رسم شده اینه که همه میگن ما که نمیخوایم رهبر بشیم. ای کاش یکی میومد و میگفت من میخوام رهبر بشم، برنامه‌م اینه و مردم رو جذب و جلب خودش کنه. شما نظرتون چیه؟ فکر نمیکنید عدم وجود رهبر، عدم وجود برنامه، حتی عدم وجود پول که خرج کنن؟ ما الان دیدیم عکسای چاپ شده که نشون میده چاپخونه بی بی سی داشته عکسای خمینی رو چاپ میکرده قبل از انقلاب، ولی الان میان میگن صندوق درست میکنیم برای کارگران، صندوق اعتصابات، ولی هیچ اتفاقی نمیفته. تازه یه سری هم میان خبرهایی که سوء استفاده شده یا پول جمع میکنن برای چیزایی که به مردم قول دادن، ولی هیچ وقت بعدن جوابگو نیستن که این پولا چی شده، کجا رفته. شما چی فکر میکنید؟ دوتاتون نظراتتون در این مورد بگید، من خوشحال میشم که بشنوم ببینم نسل بعد ما چگونه فکر میکنه. در مورد اینکه اروپا و آمریکا در مورد این مسئله چیکار میکنن، من فکر میکنم ما باید خودمون یک کاری واقعا بکنیم، چون اونا بالاخره جنگ اوکراین هزینه خیلی سنگینه به دست اروپا گذاشته، هزینه انرژی و اینا. حالا مسئله سیاسی که ما نیست بایدشون به سیاستمدارا، من پیشنهاد میکنم که به حرفای آقای علیرضا آخوندی که از افراد پارلمان سوئد هستن اگر پیگیریشون بکنیم، ایشون تحلیلای خیلی خوبی دارن. ولی ما کلا حالا من اصطلاحی اصطلاح خیلی ضرب و مثلی که داریم، کس ندارد نخواهد پشت من جز ناخن انگشت من. یعنی واقعا ما باید خودمون برای خودمون یه کاری بکنیم. بعد از اون قسمتی که دیگه چرا اینا این کار کردن، چرا اون کار کردن، این مرحله بعدی میشه، چون الان ما بحث اروپا و آمریکا نیستش، بحث خود مردم ما تو ایران هم هستن که اونا هم یدهشون میگن بیاید برای ما هیچ هزینه ای نکنیم، یکی بیاید ما هر دست این آزاد بکنیم. من یک مثال خیلی ساده میزنم در مورد همین خانم یاسمین مقبلی. من تو اینستاگرامشون داشتم نگاه میکردم،
دیدم که کلن کسایی که فالوور ایشون هستن 292,000 نفر هستن. حالا اینکه چند نفر ایرانی هستن چند نفر غیر ایرانی نمیدونم، ولی 292,000 نفر. ولی یک فردی که تو ایرانیه تو آمریکا زندگی میکنه و زندگی روزمره خیلی عادی شده نشون میده و فقط کارش اینه که مسئولات آرایشی و بهداشتی معرفی بکنه، تبلیغات بکنه، این فرد نزدیک به 4 میلیون بازدید، 4 میلیون فالوور داره، ولی در عمل واقعا کدومشون آدمی هستش که بیشتر، حالا من در شخصی منه آرزش مثلا فالو کردن و ادامه دنبال کردن داره، قطعا من نظرم به خانم یاسمین مقبله، چون این کار خیلی بزرگی کرده، 50-50 رفته تو فضا، ممکن بود خیلی اتفاقا واسه اون سفینه بیفته، ولی برای پیشرفت، برای اینکه به یه دنیای بهتری دست یا پیدا کنه رفت جونش رو این نمی گذاشت که بده از اتفاقا با اگر طرف خیلی ممکن بود مطمئن باشه، ولی یه چیز 100% ممکن بود سفینه بهتره که ممکن رو به مقصد نرسه، ولی این کار رو کرد، یعنی واسه پیشرفت برای آینده بهتر قدم برداشت و این قدم رو مردم خود ما تو ایران خیلیشون انجام بدن. خب طبیعتاً بخاطر سرکوبگرا بخاطر کشته شدنشون، ولی خب همین قدم های کوچیک هم برای نمیدارن که من هم میگم مثلا تعجب کردم گفتم 4 میلیون این فرد داره، 292,000 تا این فرد نیستن غیر قابل مثلا تو ذهن هم نمیدارن. پس باید همون جمله شما رو منم تکرار کنم، کس نخواهد پشت من جز ناخن و انگشت من، که اگه مردم خودشون حرکتی انجام ندن هیچ کسی برای اونا دلسوزی نمی کنه. ممنونم از هر دوی شما عزیزان. اگر باز هم صحبتی اصلا من خواستم این جمله رو بهتون بگم در مورد همین مسئله سیاست کنم اینترویو که خیلی سیاست کنونی اتحادیه اروپا و قدرت های بزرگ مثل امریکا یکی این که بازگشت به فرهنگ جمهوری‌اسلامی تو هم با فشار دیپلماتیک، شما اگر الان توی مدت پیگیر کرده باشی اخبارها متوجه شید که سیاست کنونی اتحادیه اروپا و امریکا در قبال ایران یکی که تعامل تلاش برای حفظ برجام. حالا میگم که نه ما هنوز برجام یه مرده است، نه به نظر من هم چیزی نیست، یکی که تلاش برای حفظ برجامه و اینکه فشار، اینکه تهدید به فعال‌سازی مکانیزم ماشه. چرا میگم تهدید به هنوز مکانیزم ماشه و این میزه، اینا میخوان از طریق سازمان ملل فشار بیارن به ایران برای تغییر نظامی در مورد که اون مرحله دوم قرار داره، اونم از طریق سازمان ملل. ولی در کل الان سیاست کنونی اتحادیه اروپا و امریکا تعامل با جمهوری‌اسلامی، این چیزی که من بعداً دارم می‌بینم متاسفانه مردم ایران باید و ما ایرانی‌ها باید به فکر کشور خودمون کشور ایران باشیم و اینکه مردم ایران دارن سخت میکشن با این همه گروهی و اینکه حق آزادی ندارن و ما باید یک کار انجام بدیم. حالا ما ایرانیان که خارج از کشور هستیم میتونیم که با رفتن به تظاهرات و اخبار، وبلاگ، اینستاگرام، فیسبوک، فضای مجازی و تظاهرات رفتن کمک بکنیم به مردم ایران. مردم ایران هم خب به هر حال اونا میدونید که به من توی ایران دیگه الان تظاهرات وقتی که توی ایران تظاهرات میشه دیگه این جمهوری‌اسلامی که دیگه به هیچ کی هم نمی کنه و متاسفانه و همه هم یه هم میزنن بکشن و ولی خب به هر حال این نظام رفتنی آقای سرونی، این نظام با این روندی که این نظام اصلاح شدنی نیست، با این روندی که اینا دارن با سرعت دارن پیش میرن به نظر من چیزی طول نخواهد کشید که این رژیم رفتنی خواهد شد. به نظر من این جمهوری‌اسلامی ماندنی نیست. حالا ممکنه الان نه یک ماه دیگه، نه شش ماه دیگه، نه یک سال دیگه، ولی این رژیم رفتنیه، چون این رژیم
اصلاح شدنی نیست. حالا مثلا رسانه های ایران در تا تلویزیون خارج از کشور که من کار میکنم مثلا میگن نه ممکن اصلاح بشه، ممکنه چیزی بشه، روندی بشه تا بعد از فوت فلانم خامنه ای یه سیاست تغییر کنه. نه، به نظر من هم چیزی نیست، چون که اینا 42 سال هست که الان دارن این روند دیکتاتوری دارن ادامه میدن. نه شما حساب بکنید 42 سال هست که اینا دارن هنوز آدم میکشن و اعدام میکنن و دستگیری ها زیاد شده و آزادی که شاید 30 سال پیش بود الان دیگه نیست. و میگم که الان با این روند که دارن اینا پیش میاد دیگه مطمئن باشید این نظام رفتنی. بله، بسیار ممنونم از هر دوی شما عزیزان. این برنامه تا دقایق دیگر به صورت بایگانی روی یوتیوب هم هست. از شما، از بینندگانی که از طریق فیسبوک میبینن، از طریق یوتیوب میبینن، خواهش میکنم که این رو برای دوستان خودشون هم بفرستن و اگر کسی نظری داره یا سوالی داره یا صحبتی داره با آقای پدرام طنازی و همسر ایشون خانم مهناز موسوی یا با تلویزیون مردم تماس بگیرن. خیلی ممنون که با ما بودید. به امید فردای بهتر و آینده‌ای روشن‌تر. ممنون از شما آقای صوری، امیدوارم که شب و روزتون خوش باشه. ممنون، متشکرم، خدا نگهدارتون باشه. به امید دیدار. خدا نگهدار. خدا. خب دوستان عزیز، با دو تن از دوستانی بودیم که قبلا هم برنامه‌هایی داشتن در تلویزیون مردم. امیدوارم باز هم بتونیم برنامه‌هایی داشته باشیم، مخصوصا الان که داریم به سالگرد اون داستان درگذشت مهسا امینی و فراخانی که داده شده نزدیکتر میشیم، بیشتر و بیشتر بتونیم خبر رسانی کنیم. خیلی ممنون که با ما بودید. روز روزگار بر شما خوش.